سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. توی این ویدیو قراره که بافتن ماندالای دشت گل رو با هم دیگه ادامه بدیم و توی ویدیوهای قبلی تا پایان رج 114 رو با هم تمرین کردیم. حالا قراره که من رج 115 هم رو توضیح بدم. منتها قبلش باید یک نکته ای رو بگم و یه مطلبی رو تصحیح بکنم. شما هم لطفاً دقت بکنید. ببینید، من وقتی که داشتم رج‌های پایانی موتیف رو توضیح میدادم گفتم که تعداد پایه های من توی رج پایانی 26 تا پایه است. ماشاءالله به حواس جمع خودم، من دقیقا نمیدونم پایه ها رو چجوری شمردم که گفتم 26 تاست، چون اینجا تعداد پایه های من 25 تا پایه هستش و معمولا بعد از ضبط ویدیو حتما یک بار میبینمشون. اگر مشکلی داشتن تصحیح میکنم. منتها توی بدو و شلوغی های این روزا دیگه وقت نکردم که من ویدیو رو ببینم و ویدیو آپلود شد. اما اگر که پایه هاتون رو شما 25 تا پایه بافتید خودتون، من میام اینجا ادامه کار رو توضیح میدم، شما هم طبق توضیح میبافید. اگر هم که 26 تا پایه بافتید دوستان، نیازی نیست بافت رو بشکافید، چون توی بافت های بزرگ ما 10 دقیقه نمیایم کارمون رو بشکافیم. اشکالی نداره، باز توضیح میدم که چجوری تعداد پایه هاتون رو هندل کنید و بریم سراغ بافت. ببینید، اگر که اینجا 25 تا پایه داشته باشم، قاعدتاً باید 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا پایه حبابی تا اینجا متصل شده باشه. ببینید 9 تا پایه من اینجا داشتم و از 25 که 9 تا پایه رو کم بکنم میمونه 16 تا دیگه. حالا اون 16 تا پایه رو ببینید به این شکل وصل کردم، یک پایه حبابی و یه زنجیره وسط، یه پایه حبابی یه زنجیره وسط، پس میاد 8 تا پایه حبابی رو تا این بخش پر میکنه و بعدش ببینید این زنجیره وسط رو هم پر میکنه. من باید اون موقع بافتم رو از این پایه حبابی شروع کنم. اگر هم که نه، شما اینجا رو 26 تا پایه بافتید، اشکالی نداره. وقتی که وصل میکنید موتیف رو، ببینید این قسمت میاد و بعد میاد روی خود این پایه هم متصل میشه در اصل به موتیف. بافتتون رو از اینجا شروع میکنید، هیچ کدوم مشکلی نداره. من توضیح میدم که تعداد پایه هم رو چجوری تنظیم کنید. و پایه هایی که اینجا میخوام ببافم پایه بلند هستش. ببینید، وقتی که من میخوام پایه های حبابی رو ببافم به صورت پایه بلند برجسته از رو میبافم و وقتی که میخوام این فضاهای خالی رو ببافم به صورت یک پایه بلند معمولی میبافم. ببینید الان من میخوام از این پایه شروع کنم، پس به صورت پایه بلند برجسته از رو میبافمش و این فاصله رو یه پایه بلند معمولی، باز هم اینجا یک پایه برجسته از رو و اینجا یک پایه معمولی. اگر هم که شما 26 تا در اصل اینجا پایه داشتید و متصل کردید، اشکالی نداره. گفتم که میاد از این فاصله شروع به بافت میکنید و من بافتم رو باید به همین ترتیب ادامه بدم تا برسم به این قسمت کار و بیام توضیح بدم. خب من بافتم رو ادامه دادم، رسیدم به این قسمت بافت نیم دایره‌ای. فقط باید اینجا یک توضیحاتی رو اضافه بکنم. ببینید اگر دقت بکنید روی بخش صورتی رنگ 3 تا پایه حبابی دارم. این 2 تا پایه حبابی توی رج‌های قبل بوده و روشون بافت دیگه انجام شده، اما این یک پایه حبابی جدا مونده. دوستان، من بافت رو ادامه میدم تا برسم به این پایه حبابی. نیازی نیست اینجا پایه رو ببافم مگر اینکه مشکلی توی بافت داشته باشم که حالا توضیح میدم. ببینید من اینجا 26 تا پایه حبابی داشتم، یه دونه روی پایه حبابی میبافتیم، یه دونه توی این فضای خالی. پس تعداد پایه هایی که من اینجا بافتم باید زوج بشه و باید بشه 52 تا پایه. خب اگر که شما بافتتون رو از این پایه حبابی شروع کرده باشید تا این قسمت، ببینید فضای خالی باید پایه هاتون رو ببافید بشه 52 تا. اما اگر که از این فضای خالی شروع کرده باشید دوستان، وقتی که رسیدید اینجا تعداد پایه هاتون 51 پایه هستش. در اون صورت باید این پایه رو هم ببافید. مهم این هستش که تعداد پایه هایی که من اینجا دارم به 52 تا پایه بلند برسه. خب حالا میام اینجا شروع میکنم به بافتن پایه کوتاه ها. روی هر کدوم از پایه کوتاه ها من باید یک پایه کوتاه بزنم. اینجا 27 تا پایه داشتم، من روی تک تکشون یک پایه کوتاه میبافم. یه نکته دیگر رو هم میخوام اضافه بکنم. اگر که شما بافت رو انجام دادید، حالا متوجه شدید به هر دلیل یه جایی اشتباه کردید و تعداد پایه هاتون 52 تا نمیشه، دوستان میتونید
ببینید فرضاً تو این فضای خالی هم ببافید یا بینشون پایه اضافه بکنید، چون ما نیاز به این 52 تا پایه داریم. خب من پایه های کوتاه رو ببافم، بیام کارو توضیح بدم. خب دوستان، من 27 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت کار. از اینجا به بعد بافت من قرینه این بخش هستش. حالا هر کاری که اینجا انجام دادم باید اینجا هم عینش رو تکرار بکنم. ببینید من اینجا نیازی نداشتم که این بخش رو ببافم، این فضای خالی رو، پس اینجا هم این فضای خالی رو نمی بافم. روی این پایه هم پایه نبافته بودم، پس نمی بافمش. میام از فضای خالی که اینجا دارم بافتم رو شروع میکنم. باز هم روی فضاهای خالی پایه بلند معمولی و اینجا وقتی که میرسم به پایه حبابی پایه بلند برجسته از رو. باز باید توی این بخش کار تعداد پایه های من برسه به 52 تا پایه. خب من رسیدم به انتهای این رج. از اینجا به بعد بافت من به صورت رفت و برگشتی انجام میشه. من میتونم بیام اینجا به شکل یک پایه ببافم. ببینید پایه اولم رو که قبلا توضیحش رو دادم، یا این که خیلی ساده بیام و 3 تا دونه زنجیره بزنم و کارم رو برگردونم. خب توی این رج من همه پایه هم پایه بلند هستش، اما یکی در میون پایه بلند برجسته از رو و پایه بلند برجسته از زیر هستش. اینجا یه مقداری دقت بکنید. ببینید این پایه اول ما اصلا اهمیتی نداره که برجسته بود یا پایه معمولی. ما 3 تا زنجیر روش زدیم و تموم شد. حالا میخوایم پایه دوم رو ببافیم. ببینید به پایه دومتون نگاه کنید. اگر مثل من پایه بلند معمولی بود حتما به صورت برجسته از پشت ببافیدش. اگر که پایه برجسته بود، توی رج قبل برجسته بافته بودیدش، حتما به صورت برجسته از رو ببافید. این رو دقت بکنید. و تنها نکته‌ای که داره همینه دیگه. ببینید پایه من پایه بلند معمولیه، من اینو میام برجسته از پشت میبافمش. و وقتی که میرسم به این پایه‌ای که ببینید برجسته بافته شده بود، این رو برجسته از رو میبافم و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم تا برسم به پایه های کوتاه و بیام کارم رو توضیح بدم. باز هم اینجا بشمونید تعداد پایه هاتون با 3 تا زنجیره اول بیشتر از 52 تا نشه. خب من 52 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمتی که پایه های کوتاه هستن. دوستان روی هر کدوم از پایه های کوتاهی که من اینجا دارم یکی یک دونه پایه کوتاه میبافم تا برسم به این قسمت. فقط دقت بکنید که 27 تا پایه کوتاه رو حتما ببافید. وقتی که این قسمت پایه کوتاه ها رو من بافتم، باز میرسم اینجا مثل قسمت ابتدایی همین زل بافتم رو انجام میدم. هر جا که پایه بلند معمولی بافته بودم اون پایه رو به صورت برجسته از پشت میبافم و هر جایی که پایه برجسته داشتم اون رو به صورت برجسته از رو میبافم. باز هم اینجا دقت بکنید که تعداد پایه هاتون حتما به 52 تا پایه برسه. خب من رسیدم به انتهای رج دوم این بخش. دوستان باز هم میام 3 تا دونه زنجیرم رو میزنم، کارم رو برمیگردونم و به پایه دومم نگاه میکنم. اگر برجسته از زیر بود برجسته از رو میبافمش و اگر برجسته از رو بود برعکس میبافم. مهم اینه که تمام پایه هایی که من اینجا دارم برعکس بافتشن. ببینید پایه های رو از زیر میبافم و پایه های زیر رو از رو میبافم. یکی در میونم این بافت من تکرار میشه. من بافت رو ادامه میدم تا برسم به قسمت پایه های کوتاه. اونجا دیگه بافت من عوض میشه. خب من 52 تا پایه‌ام رو بافتم، رسیدم به پایه های کوتاه. ببینید دوستان از اینجا به بعد پایه های کوتاه رو هم مثل بقیه بافت میبافیم. یعنی اینکه یک پایه برجسته از رو و یک پایه برجسته از زیر. فقط وقتی میخوایم ببافیمشون به آخرین پایه خودتون دقت بکنید. هر چی که بود برعکسش رو ادامه بدید. ببینید الان اینجا من آخرین پایم برجسته از پشت بافته شده، پس پایه کوتاه اول رو برجسته از جلو میبافم و به همین ترتیب یکی در میون برجسته از زیر و برجسته از رو بافتم رو ادامه میدم. 27 تا پایه رو که بافتم اینجا یک توضیح کوچولو باید اضافه کنم، بقیه‌اش هم که ساده هستش. خب من این 27 تا پایه رو بافتم. نکاتی که باید اینجا توضیح بدم یکیش این هستش که دوستان چون پایه های ما اینجا پایه کوتاه هستش، خیلی کوچولو هستن، ممکنه که ما متوجه نشیم و بافت رو از رج پایین تر انجام بدیم. حواستون باشه که حتما
پایه های برجسته رو روی پایه کوتاه های رج پایانی ببافید تا بافتتون به هم نریزه. نکته بعدی این که اینجا پایه ها رو من یکی در میون برجسته از زیر و برجسته از رو بافتم دیگه. وقتی که رسیدم اینجا باز هم اون قاعده یکی در میون باید رعایت بشه. ببینید الان اینجا پایه‌ای که آخرین پایه که بافتم برجسته از رو هستش و این پایه رج قبل هم برجسته از رو هستش که باید برجسته از زیر بافته شه. پس اون یکی در میونش رعایت شد. دلیل این که توی رج‌های پایین‌تر من اصرار داشتم اینجا حتما فرد باشه همین بود که نحوه بافت پایه هامون به هم نریزه. خب من باز پایه ها رو ادامه میدم طبق توضیحی که دادم و وقتی که رسیدم انتهای رج باز هم شروع میکنم به بافت برگشت. فقط این نکته رو هم بگم که دوستان اینجا ما بین 12 الی 13 رنج لازم هستش که این بافت رو تکرار بکنیم. حالا چرا 12 الی 13؟ ببینید اگر که تعداد پایه های موتیفی که بافتید 26 تا پایه باشه، چون که من الان دارم پایه بلند اینجا می بافم 13 رج این بافت ادامه پیدا میکنه. اما اگر که 25 تا باشه بستگی به بافت ما ممکنه 12 رج لازم باشه اینجا بافت رو ما انجام بدیم یا اینکه 13 رج، یا حتی ممکنه لازم باشه که ما 12 رج رو که بافتیم رج پایانی رج 13 رو در اصل پای بلند برجسته نبافیم، پای متوسط برجسته ببافیم. فقط دقت بکنید لازم هستش که این بافت تا جایی ادامه پیدا کنه که به ارتفاع این موتیف برسه. خب فکر نمی کنم نکته این نگفته ای از رج 115 مونده باشه. وقتی که توی 4 ضلع کار من یه همچین بافت رو انجام بدم رسیدم به پایان رج 115. خب لازمه که یه مطلب رو هم اضافه بکنم و اون این هستش که دوستان وقتی که من بافت این قسمت رو انجام دادم من توی 2 سمت بافتم، یعنی اینجا و اینجا بافت رو به موتیف متصل میکنم دقیقاً مثل کاری که توی این بخش کار انجام میدادیم و خب بقیهش میمونه برای ویدیوی آینده.